اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. به راستی الله سخن زنی را که درباره شوهرش با تو مجادله می کرد و به الله شکایت می برد شنید و الله گفتگوی شما را می شنید. بیگمان الله شنوای بیناست. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. کسانی از شما که زنانشان را زهار می کنند آنان هرگز مادرانشان نیستند. مادرانشان فقط کسانی اند که آنها را زاده اند. بیگمان آنها سخنی زشت و دروغ میگویند و همانا الله عفو کننده آمرزگار است. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبیر. و کسانی که زنانشان را زهار می کنند سپس از آنچه گفته اند باز می گردند، پس باید پیش از آمیزش جنسی با هم برده ای را آزاد کنند. این حکمی است که به آن پند و اندرز داده می شوید و الله به آنچه می کنید آگاه است. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرین عذاب علیم. پس کسی که برده ای را نیابد پیش از آمیزش جنسی 2 ماه پی در پی روزه بگیرد و کسی که نتواند پس 60 مسکین را طعام دهد. این حکم برای آن است که به الله و رسولش ایمان بیاورید و اینها حدود و احکام الهی است و برای کافران عذاب دردناکی است. ان الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد انزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. همانا کسانی که با الله و رسولش دشمنی می کنند خوار و ذلیل می شوند. همان گونه کسانی که پیش از آنها بودند خوار و ذلیل شدند. و به راستی ما آیات روشنی نازل کردیم و برای کافران عذاب خوار و رسوا کننده است. یوم یبعثهم الله جمیعا فینبئهم بما عملوا احصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهید. روزی که الله همه آنها را برمی انگیزد پس آنها را از آنچه کرده اند با خبر می سازد
همان اعمالی که الله حساب آن را نگه داشته و آنها فراموشش کرده اند و الله بر همه چیز گواه و ناظر است. الم تر ان الله یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء علیم. مگر ندیده ای که الله آنچه را که در آسمان ها و آنچه را که در زمین است میداند؟ هیچ نجوایی میان 3 نفر نباشد مگر آنکه او 4مین آنهاست و 5 نفری نیست مگر آنکه او 6مین آنهاست و نه کمتر از آن و نه بیشتر، مگر آنکه هر کجا باشند او همراه آنهاست. سپس روز قیامت آنها را به آنچه کرده اند با خبر می سازد. بیگمان الله به همه چیز داناست. الم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. ای پیامبر، مگر ندیده ای کسانی را که از نجوا نهی شدند سپس به آنچه از آن نهی شده بودند باز می‌گردند و به گناه و تجاوز و نافرمانی پیامبر نجوا می‌کنند و هنگامی که نزد تو می‌آیند تو را تحیتی گویند با کلماتی که الله با آن تو را تحیت و سلام نگفته است و در دل خود می‌گویند چرا الله ما را به کیفر آنچه می‌گوییم عذاب نمی‌کند؟ جهنم برای آنها کافی است، به آن وارد می‌شوند، پس آن بد سرانجام و جایگاهی است. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. ای کسانی که ایمان آورده اید، هنگامی که با یکدیگر نجوا می کنید پس به گناه و تجاوز و نافرمانی رسول الله نجوا نکنید و به نیکی و پرهیزگاری نجوا کنید و از الله بترسید که به سوی او محشور خواهید شد. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. جز این نیست که نجوا از سوی شیطان است تا کسانی را که ایمان آورده اند اندوهگین سازد و جز به فرمان الله نمیتواند هیچ ضرری به آنها برساند، پس مؤمنان باید بر الله توکل کنند. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
ای کسانی که ایمان آورده اید، هنگامی که به شما گفته شود در مجالس جا باز کنید، پس جا باز کنید. الله برای شما گشایش می آورد. و هنگامی که گفته شود برخیزید، پس برخیزید. الله مقام و درجات کسانی را از شما که ایمان آورده اند و کسانی را که علم داده شده اند بالا می برد و الله به آنچه می کنید آگاه است. یا ایها الذین آمنوا اذا ناجیتم الرسول فقدموا بین یدی نجواکم صدقه ذلك خیر لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحیم. ای کسانی که ایمان آورده اید، هنگامی که می‌خواهید با رسول الله نجوا کنید، پس پیش از نجوایتان صدقه ای در راه الله بدهید. این کار برای شما بهتر و پاکیزه تر است. پس اگر نیابید، بیگمان الله آمرزنده مهربان است. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبیر بما تعملون. آیا از فقر ترسیدید که پیش از نجوایتان صدقاتی دهید؟ پس چون چنین نکردید و الله از شما درگذشت، پس نماز را برپا دارید و زکات را ادا کنید و الله و پیامبرش را اطاعت کنید و الله به آنچه می کنید آگاه است. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. ای پیامبر، آیا ندیدی کسانی را که دوستی کردند با قومی که الله بر آنان خشم و غضب کرده است؟ آنها نه از شما هستند و نه از آنان و بر دروغ سوگند یاد می کنند که مسلمان هستند در حالی که خودشان می دانند که منافق هستند. اعد الله لهم عذابا شدیدا انهم ساء ما كانوا يعملون. الله عذاب سختی برای آنها آماده کرده است، بیگمان بد است آنچه انجام میدادند. اتخذوا ایمانهم جنة فصدوا عن سبیل الله فلهم عذاب مهین. آنها سوگندهای خود را سپر قرار دادند، پس مردم را از راه الله باز داشتند، لذا برای آنها عذاب خار کننده است. لن تغنی عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شیئا اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. هرگز اموالشان و فرزندانشان چیزی از عذاب الله را از آنها دفع نخواهد کرد. آنها اهل آتش دوزخند و جاودانه در آن میمانند. یوم یبعثهم الله جمیعا فیحلفون له كما یحلفون لكم ويحسبون انهم على شيء الا انهم هم الكاذبون. روزی که الله همه آنها را برمی انگیزد، پس آنها برای او نیز سوگند یاد می کنند، همان گونه که امروز در دنیا برای شما سوگند یاد می کنند و گمان می کنند که بر چیزی سودمند هستند. آگاه باشید و بدانید که آنها دروغ گویانند.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. شیطان بر آنها چیره شده، پس یاد الله را از خاطر آنها برده است. آنها حزب شیطان هستند و آگاه باشید و بدانید که حزب شیطان زیانکارانند. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. بیگمان کسانی که با الله و پیامبرش مخالفت و دشمنی می کنند آنها در زمره خوارترین افرادند. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. الله مقرر داشته است که یقینا من و رسولانم پیروز می شویم. بیگمان الله نیرومند و شکست ناپذیر است. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. ای پیامبر، هیچ قومی را که ایمان به الله و روز قیامت دارند نمیابی که با کسانی که با الله و رسولش دشمنی و مخالفت می‌ورزند دوستی کنند، اگرچه پدرانشان یا فرزندانشان یا برادرانشان یا خویشاوندانشان باشند. آنها کسانی هستند که الله ایمان را در صفحه دلهایشان نوشته است و به روحی از جانب خود آنها را تقویت و تأیید نموده است و آنها را به باغ‌هایی از بهشت وارد می‌کند که نهرها از زیر درختان آن جاری است، جاودانه در آن میمانند. الله از آنها خوشنود است و آنها نیز از الله خوشنودند. آنها حزب الله هستند. آگاه باشید و بدانید همانا حزب الله رستگارانند. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. سبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض وهو العزیز الحکیم. آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است برای الله تسبیح میگویند و او پیروزمند حکیم است. هو الذي أخرج الذين كفروا من أهل الكتاب من ديارهم لأول الحشر ما ظننتم أن يخرجوا وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله فأتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. او کسی است که کسانی از اهل کتاب را که کافر شدند با نخستین برخورد و گرد آوری لشکر از دیارشان بیرون راند
گمان نمی کردید که آنها خارج شوند و خودشان نیز گمان می کردند که دژهای محکمشان آنها را از عذاب الله مانع می شود. پس عذاب الله از جایی که گمان نمی کردند به سراغشان آمد و در دلهایشان ترس و وحشت افکند، به گونه ای که خانه های خود را با دست خود و با دست مؤمنان ویران می کردند. پس ای دیده وران عبرت گیرید. ولولا ان كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. و اگر الله ترک وطن و آوارگی را بر آنان مقرر نداشته بود، یقینا آنها را در همین دنیا عذاب می کرد و برای آنان در آخرت عذاب آتش جهنم است. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شدید العقاب. این آوارگی و عذاب به خاطر آن است که آنها با الله و پیامبرش مخالفت و دشمنی کردند و هر کس با الله مخالفت و دشمنی کند پس بیگمان الله سخت کیفر است. ما قطعتم من لینة او ترکتموها قائمة على اصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقین. آنچه از درخت خرما بریدید و یا آن را ایستاده بر ریشه اش باقی گذاردید به فرمان الله بود تا فاسقان را خار و رسوا سازد. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدیر. و آنچه الله از اموال آنها به پیامبرش بازگردانده و بخشیده است، پس بر آن اموال نه اسبی تاختید و نه شتری، ولیکن الله رسولانش را بر هر کس بخواهد چیره می‌گرداند و الله بر هر چیز تواناست. ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شدید العقاب. و آنچه الله از اموال اهل آبادی ها به پیامبرش بازگردانده و بخشیده است، پس از آن الله و رسول و خویشاوندان او و یتیمان و بینوایان و در راه ماندگان است، تا این اموال در میان ثروتمندان شما دست به دست نشود و آنچه که رسول الله به شما بدهد آن را بگیرید و از آنچه که شما را از آن نهی کرده است پس خودداری کنید و از الله بترسید، بیگمان الله سخت کیفر است. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله
اولئک هم الصادقون. این اموال فی برای فقرای مهاجری است که از خانه و اموالشان بیرون رانده شدند، از الله فضل و خوشنودی می طلبند و الله و پیامبرش را یاری می کنند، آنها راستگویانند. والذین تبوأوا الدار والایمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن یوق شح نفسه فأولئک هم المفلحون. و نیز برای کسانی که پیش از آنان در دیار خود جای گرفتند و نیز ایمان آورده بودند، کسانی را که به سویشان هجرت کنند دوست می‌دارند و در دلهای خود از آنچه به مهاجران داده شده احساس حسد و نیازی نمی کنند و آنها را بر خود مقدم می دارند هرچند خودشان نیازمند باشند. و کسانی که از بخل و حرص نفس خیش باز داشته شده اند پس آنها رستگارانند. والذین جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحیم. و نیز کسانی که بعد از آنها بعد از مهاجران و انصار آمدند میگویند پروردگارا ما را و برادرانمان را که در ایمان بر ما پیشی گرفتند بیامرز و در دلهایمان کینه ای نسبت به کسانی که ایمان آورده اند قرار مده. پروردگارا بیگمان تو رؤوف و مهربانی. ألم تر إلى الذين نافقوا يقولون لإخوانهم الذين كفروا من أهل الكتاب لئن أخرجتم لنخرجن معكم ولا نطيع فيكم أحدا أبدا وإن قوتلتم لننصرنكم والله يشهد إنهم لكاذبون. آیا منافقان را ندیدی که پیوسته به برادران اهل کتابشان که کفر ورزیده اند میگویند اگر شما را از سرزمینتان بیرون کنند ما نیز با شما بیرون خواهیم آمد و هرگز سخن کسی را در مورد شما اطاعت نخواهیم کرد و اگر با شما جنگ شود البته یاریتان خواهیم کرد و الله گواهی می‌دهد که آنها دروغگو هستند. لئن أخرجوا لا يخرجون معهم ولئن قوتلوا لا ينصرونهم ولئن نصروهم ليولن الأدبار ثم لا ينصرون. اگر آنها را از وطن بیرون کنند با آنها بیرون نمی روند و اگر با آنها جنگ شود یاریشان نخواهند کرد و اگر هم یاریشان کنند البته پشت به میدان کرده فرار می کنند سپس یاری نمی شوند. لأنتم أشد رهبة في صدورهم من الله
ذلك بأنهم قوم لا يفقهون. ای مؤمنان، همانا وحشت از شما در دلهای آنها بیشتر از ترسشان از الله است. این بدان سبب است که آنها قومی هستند که نمیفهمند. لا يقاتلونكم جميعا إلا في قرى محصنة أو من وراء جدر بأسهم بينهم شديد تحسبهم جميعا وقلوبهم شتى ذلك بأنهم قوم لا يعقلون. آنها هرگز دست جمعی با شما نمی جنگند جز در آبادی ها و دژهای محکم یا از پشت دیوارها. نزاع و جنگشان در میان خودشان سخت است. تو آنها را متحد می پنداری در حالی که دلهایشان پراکنده است. این بدان سبب است که آنها قومی هستند که تعقل نمی کنند. كمثل الذين من قبلهم قريبا ذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. داستان اینها همانند داستان کسانی است که اندکی پیش از آنان بودند. طعم عاقبت کار بدشان را چشیدند و برای آنها عذاب دردناکی است. كمثل الشيطان إذ قال للإنسان اكفر فلما كفر قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. همچون داستان شیطان است هنگامی که به انسان گفت کافر شو. پس چون کافر شد گفت بیگمان من از تو بیزارم، من از الله پروردگار جهانیان می ترسم. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. پس سرانجام کار هر دوی آنها این شد که هر دوی آنها در آتش دوزخ خواهند بود، جاودانه در آن میمانند و این است کیفر ستمکاران. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ای کسانی که ایمان آورده اید، از الله بترسید و هر کس باید بنگرد که برای فردا چه پیش فرستاده است و از الله بترسید، بیگمان الله به آنچه انجام می‌دهید آگاه است. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. و همچون کسانی نباشید که الله را فراموش کردند، پس الله نیز خودشان را فراموششان ساخت. آنها بدکار و نافرمانند. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون. هرگز اهل جهنم و اهل بهشت یکسان نیستند. اهل بهشت رستگارانند. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. اگر این قرآن را بر کوهی نازل می کردیم
یقینا آن را از ترس الله خاکسار و از هم پاشیده می دیدی و این مثلها را برای مردم میزنیم شاید که بیندیشند. هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغیب والشهاده هو الرحمن الرحیم. او الله است که جز او معبودی راستی نیست، دانای غیب و آشکار است، او بخشنده مهربان است. هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. او الله است که جز او معبودی راستی نیست، پادشاه نهایت پاک، منزه و سالم از هر عیب، ایمنی دهنده، نگهبان پیروزمند، جبار و شایسته عظمت و بزرگی است. الله پاک و منزه است از آنچه برای او شریک می آورند. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. او الله است، خالق، نوآفرین، نقشبند بی‌نظیر، برای او نام‌های نیک است. آنچه در آسمان ها و زمین است تسبیح او میگویند و او پیروزمند حکیم است. بسم الله الرحمن الرحیم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. ای کسانی که ایمان آورده اید، دشمن من و دشمن خودتان را دوست نگیرید که با آنها طرح دوستی می افکنید، در حالی که آنها به آنچه از حق برای شما آمده کافر شده اند و رسول الله و شما را به خاطر ایمان آوردن به الله که پروردگارتان است از شهر و دیارتان بیرون می کنند. اگر شما برای جهاد در راه من بیرون آمده اید و برای خوشنودی من هجرت کرده اید، هرگز پیوند دوستی با آنها برقرار نکنید. شما پنهانی با آنها پیوند دوستی برقرار می کنید، در حالی که من به آنچه که پنهان می دارید و آنچه که آشکار می سازید داناترم. و هر کس از شما چون این کاری کند یقینا راه راست را گم کرده است. إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. اگر آنها بر شما دست یابند دشمنانتان خواهند بود و به آزارتان دست و زبان می گشایند و دوست دارند که شما نیز کافر گردید. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
هرگز خویشاوندانتان و فرزندانتان روز قیامت به حالتان سودی نخواهند داشت. الله در میان شما جدایی می اندازد و الله به آنچه انجام می دهید بیناست. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. یقیناً برای شما سرمشق خوبی در زندگی ابراهیم و کسانی که با او بودند وجود دارد. آنگاه که به قوم خود گفتند ما از شما و از آنچه غیر از الله می پرستید بیزاریم. به شما کافر و منکر شده ایم و میان ما و شما برای همیشه عداوت و دشمنی آشکار شده است تا اینکه به الله یگانه ایمان آورید، مگر آن سخن ابراهیم که به پدرش آزر گفت البته من برایت آمرزش طلب می کنم و در برابر الله برای تو اختیار چیزی را ندارم. پروردگارا بر تو توکل کردیم و به سوی تو روی آوردیم و بازگشت همه به سوی توست. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. پروردگارا ما را دستخوش فتنه کافران قرار مده و ما را بیامرز ای پروردگار ما، بیگمان تو پیروزمند حکیمی. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. مسلماً برای شما در زندگی آنها ابراهیم و یارانش سرمشق خوبی است. برای کسانی که امید به الله و روز قیامت دارند و هر کس روی گردان شود پس همانا الله بی نیاز ستوده است. عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة والله قدير والله غفور رحيم. امید است که الله میان شما و کسانی از مشرکین که با آنها دشمنی داشته اید پیوند دوستی برقرار کند و الله تواناست و الله آمرزنده مهربان است. لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين. الله شما را از نیکی کردن و رعایت عدالت نسبت به کسانی که در امر دین با شما نجنگیده اند و شما را از دیارتان بیرون نکرده اند نهی نمی کند. بیگمان الله عدالت پیشگان را دوست دارد. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
تنها شما را از دوستی با کسانی نهی می کند که در امر دین با شما جنگیده اند و شما را از دیارتان بیرون کرده اند و بر بیرون راندن شما دیگران را کمک و پشتیبانی کرده اند و هر کس با آنها رابطه دوستی بگیرد پس آنان ستمکارانند. یا ایها الذین آمنوا اذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله اعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهم وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله علیم حکیم. ای کسانی که ایمان آورده اید، هنگامی که زنان مؤمن هجرت کرده به نزد شما آیند پس آنها را آزمایش کنید. الله به ایمانشان داناتر است. پس اگر آنها را زنانی مؤمن یافتید آنها را به سوی کفار باز نگردانید. نه آنها برای آنان حلالند و نه آنها برای اینها حلالند و آنچه را شوهران کافر خرج کرده اند به آنها بدهید و گناهی بر شما نیست که با آنها ازدواج کنید هرگاه مهریه‌شان را به آنها بدهید. و در صورت ارتداد از اسلام به عقد زنان کافر تمسک مجویید و آنها را رها کنید و آنچه را خرج کرده اید مطالبه کنید و کافران نیز آنچه را خرج کرده اند مطالبه کنند. این حکم الله است که در میان شما حکم می کند و الله دانای حکیم است. وَإِن فَاتَكُمْ شَيْءٌ مِّنْ أَزْوَاجِكُمْ إِلَى الْكُفَّارِ فَعَاقَبْتُمْ فَآتُوا الَّذِينَ ذَهَبَتْ أَزْوَاجُهُم مِّثْلَ مَا أَنفَقُوا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنتُم بِهِ مُؤْمِنُونَ. و اگر یکی از همسران شما به سوی کافران رفت آنگاه شما در جنگ بر آنان پیروز شدید و به انتقام از کافران برخاستید پس به کسانی که همسرانشان رفته اند همانند آنچه خرج کرده اند بدهید و از خدایی که شما به او ایمان دارید بترسید. یا ایها النبی اذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحیم. ای پیامبر، هنگامی که زنان مؤمن نزد تو آمدند تا با تو بیعت کنند بر آن که چیزی را با الله شریک نسازند و دزدی نکنند و مرتکب زنا نشوند و فرزندان خود را نکشند و بهتان و افترائی را پیش دست و پای خود نیاورند که فرزندی را به دروغ به شوهرانشان نسبت دهند و در کارهای نیک نافرمانی تو نکنند پس با آنها بیعت کن
و از الله برای آنها آمرزش بخواه، بیگمان الله آمرزنده مهربان است. يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. ای کسانی که ایمان آورده اید، با قومی که الله بر آنان خشم و غضب گرفته است دوستی نکنید. آنها از آخرت مأیوسند، همان گونه که کفار از گور خفتگان مأیوس هستند. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. سبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض وهو العزیز الحکیم. آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است تسبیح الله میگویند و او پیروزمند حکیم است. یا ایها الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. ای کسانی که ایمان آورده اید، چرا چیزی را میگویید که عمل نمی کنید؟ کبر مقتا عند الله ان تقولوا ما لا تفعلون. نزد الله سخت ناپسند و موجب خشم است آنکه چیزی را بگویید که عمل نمی کنید. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص. بیگمان الله کسانی را که چون بنیانی آهنین صف بسته در راه او پیکار می کنند دوست دارد. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ. و ای پیامبر به یاد آور هنگامی را که موسی به قومش گفت ای قوم من، چرا مرا آزار و اذیت میرسانید، در حالی که میدانید بیگمان من فرستاده الله به سوی شما هستم. پس چون آنها از حق منحرف شدند، الله دلهایشان را منحرف ساخت و الله قوم نافرمان را هدایت نمی کند. وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ أحمد فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين. و یادآور باش هنگامی که عیسی پسر مریم گفت ای بنی اسرائیل، بیگمان من فرستاده الله به سوی شما هستم. آنچه از تورات که پیش از من بود تصدیق می کنم و نیز مژده دهنده به رسولی هستم که بعد از من می آید و نامش احمد است. پس هنگامی که او با معجزه ها و دلایل روشن به سوی آنان آمد گفتند این جادویی آشکار است. ومن أظلم ممن افترى على الله الكذب وهو يدعى إلى الإسلام والله لا يهدي القوم الظالمين. و چه کسی ستمکارتر است از آن کس که بر الله دروغ بندد در حالی که او به دین اسلام دعوت می شود و الله گروه ستمکاران را هدایت نمی کند.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. آنها می‌خواهند نور الله را با دهان خود خاموش کنند، ولی الله کامل کننده نور خویش است، هرچند کافران خوش نداشته باشند. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. او کسی است که رسول خود را با هدایت و دین حق فرستاد تا آن را بر همه ادیان غالب گرداند، هرچند مشرکان خوش نداشته باشند. يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. ای کسانی که ایمان آورده اید، آیا شما را به تجارتی راهنمایی کنم که شما را از عذاب دردناک نجات می‌دهد؟ تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. به الله و پیامبرش ایمان بیاورید و با اموال و جانهایتان در راه الله جهاد کنید، اگر بدانید این کار برای شما بهتر است. یغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظیم. اگر چنین کردید الله گناهانتان را میبخشد و شما را در باغ‌هایی از بهشت وارد می‌کند که نهرها از زیر درختان آن جاری است و در خانه‌های پاکیزه در بهشت جاویدان جای می‌دهد. این کامیابی بزرگی است. و اخرى تحبونها نصر من الله و فتح قریب و بشر المؤمنین. و نعمت دیگری که آن را دوست دارید نیز به شما عنایت می‌فرماید که آن یاری از سوی الله و پیروزی نزدیک است و مؤمنان را به این پیروزی بشارت ده. يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. ای کسانی که ایمان آورده اید، یاوران دین الله باشید، همان گونه که عیسی پسر مریم به حواریون گفت چه کسانی یاوران من در دعوت به سوی الله هستند؟ حواریون گفتند ما یاوران دین الله هستیم. پس گروهی از بنی اسرائیل ایمان آوردند و گروهی کافر شدند. آنگاه ما کسانی را که ایمان آورده بودند بر دشمنانشان قوت و توانایی دادیم و سرانجام پیروز شدند. بسم الله الرحمن الرحیم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم.
آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است تسبیح الله میگویند. الله که فرمان روا، پاک پیروزمند حکیم است. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. او کسی است که در میان درس ناخواندگان رسولی از خودشان برانگیخت که آیاتش را بر آنها می‌خواند و آنها را پاک و تزکیه می‌کند و به آنان کتاب و حکمت می‌آموزد و اگرچه پیش از این در گمراهی آشکار بودند. و آخرین منهم لما يلحقوا بهم وهو العزیز الحکیم. و نیز این پیام بر گروه دیگری از آنان برانگیخته شده که هنوز به آنها نپیوسته اند و او پیروزمند حکیم است. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظیم. این فضل الله است که آن را به هر کس که بخواهد میبخشد و الله دارای فضل عظیم است. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. مثل کسانی که به تورات مکلف شدند آنگاه برنداشتند آن را همچون خریست که کتاب‌هایی را حمل می‌کند اما از آن چیزی نمی‌فهمد. چه بد است مثل گروهی که آیات الله را تکذیب کردند و الله گروه ستمکاران را هدایت نمی‌کند. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ای پیامبر بگو ای کسانی که یهودی شدید اگر گمان دارید که تنها شما دوستان الله هستید نه مردم دیگر پس آرزوی مرگ کنید اگر راست میگویید. ولا يتمنونه ابدا بما قدمت ایدیهم والله علیم بالظالمین. ولی آنها به خاطر آنچه از پیش فرستاده اند هرگز آن آرزو را نخواهند کرد و الله ستمکاران را خوب میشناسد. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. ای پیامبر بگو بیگمان آن مرگی که از آن فرار می کنید یقیناً به شما خواهد رسید. سپس به سوی الله آن دانای غیب و آشکار بازگردانده می شوید. آنگاه شما را از آنچه انجام می دادید خبر می دهد. یا ایها الذین آمنوا اذا نودی للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. ای کسانی که ایمان آورده اید هنگامی که در روز جمعه برای نماز از آن گفته شد به سوی نماز و ذکر الله بشتابید و خرید و فروش را رها کنید اگر بدانید این برای شما بهتر است.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. پس هنگامی که نماز پایان یافت برای کسب رزق و روزی در زمین پراکنده شوید و از فضل الله طلب کنید و الله را بسیار یاد کنید تا رستگار شوید. وَإِذَا رَأَوْا تِجَارَةً أَوْ لَهْوًا انفَضُّوا إِلَيْهَا وَتَرَكُوكَ قَائِمًا قُلْ مَا عِندَ اللَّهِ خَيْرٌ مِّنَ اللَّهْوِ وَمِنَ التِّجَارَةِ وَاللَّهُ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. و ای پیامبر، برخی از این مردم هنگامی که تجارتی یا سرگرمی را ببینند به سوی آن پراکنده می شوند و تو را ایستاده بر منبر رها می کنند. بگو آنچه در نزد الله است بهتر از سرگرمی و تجارت است و الله بهترین روزی دهندگان است. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقين لكاذبون. هنگامی که منافقان نزد تو آیند گویند ما گواهی می دهیم که یقیناً تو فرستاده الله هستی و الله می داند که بیگمان تو فرستاده او هستی و الله گواهی می دهد که منافقان یقیناً دروغگو هستند. اتخذوا ایمانهم جنة فصدوا عن سبیل الله انهم ساء ما كانوا يعملون. آنها سوگندهای خود را سپر قرار دادند پس مردم را از راه الله باز داشتند. به راستی کار بسیار بدی انجام می‌دهند. ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون. این بدان خاطر است که آنها ایمان آوردند سپس کافر شدند، آنگاه بر دلهایشان مهر نهاده شد پس آنها در نمی‌یابند. وَإِذَا رَأَيْتَهُمْ تُعْجِبُكَ أَجْسَامُهُمْ وَإِنْ يَقُولُوا تَسْمَعْ لِقَوْلِهِمْ كَأَنَّهُمْ خُشُبٌ مُّسَنَّدَةٌ يَحْسَبُونَ كُلَّ صَيْحَةٍ عَلَيْهِمْ هُمُ الْعَدُوُّ فَاحْذَرْهُمْ قَاتَلَهُمُ اللَّهُ أَنَّا يُؤْفَكُونَ. و هنگامی که آنها را ببینی جسم و قیافهشان تو را به شگفت آورد و اگر سخنگویند به سخنانشان گوش فرا می‌دهی گویی آنها چوب‌های تکیه داده به دیوارند، هر بانگی را علیه خود می‌پندارند. آنها دشمن واقعی هستند، پس از آنان برحذر باش الله آنها را بکشد چگونه از حق منحرف میشوند. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا يَسْتَغْفِرْ لَكُمْ رَسُولُ اللَّهِ لَوَّوْا رُؤُوسَهُمْ وَرَأَيْتَهُمْ يَصُدُّونَ وَهُمْ مُسْتَكْبِرُونَ. و هنگامی که به آنها گفته شود بیایید تا رسول الله برای شما آمرزش بخواهد سرهای خود را تکان می‌دهند و آنها را می‌بینی که از سخنان تو اعراض می‌کنند و تکبر می‌ورزند.
سواء عليهم استغفرت لهم ام لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم ان الله لا يهدي القوم الفاسقین. برای آنها یکسان است که برایشان آمرزش بخواهی یا آمرزش نخواهی، الله هرگز آنان را نمی بخشد. بیگمان الله قوم نافرمان را هدایت نمی کند. هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون. آنها کسانی هستند که میگویند بر آنان که نزد رسول الله هستند چیزی انفاق نکنید تا پراکنده شوند، و حال آنکه خزاین آسمان ها و زمین از آن الله است، ولی منافقان در نمی‌یابند. يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون. آنها میگویند اگر به مدینه بازگردیم یقینا صاحبان عزت ذلیلان را از آنجا بیرون می کنند، در حالی که عزت از آن الله و فرستادی او و مؤمنان است، ولی منافقان نمی دانند. يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. ای کسانی که ایمان آورده اید، اموالتان و فرزندانتان شما را از یاد الله غافل نکند و هر کس که چنین کند پس آنان زیانکارانند. و انفقوا مما رزقناكم من قبل ان یأتی احدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. و از آنچه به شما روزی داده ایم در راه الله انفاق کنید، پیش از آن که مرگ به سراغ یکی از شما آید، پس بگوید پروردگارا ای کاش مرگ مرا مدت کمی به تأخیر می انداختی تا در راه تو صدقه بدهم و از صالحان باشم. ولن يؤخر الله نفسا اذا جاء اجلها والله خبير بما تعملون. و الله هرگز مرگ کسی را هنگامی که اجلش فرا رسد به تأخیر نمی اندازد و الله به آنچه می کنید آگاه است. بسم الله الرحمن الرحیم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدیر. آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است همه تسبیح الله میگویند. فرمان روایی از آن اوست و سپاس و ستایش نیز از آن اوست و او بر همه چیز تواناست. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن
والله بما تعملون بصیر. او کسی است که شما را آفرید، پس گروهی از شما کافرند و گروهی از شما مؤمن هستند و الله به آنچه می‌کنید بیناست. خلق السماوات والأرض بالحق وصوركم فأحسن صوركم وإليه المصير. آسمان ها و زمین را به حق آفرید و شما را در رحم مادرانتان شکل و صورت بخشید، پس شکل و صورتتان را نیکو و زیبا گرداند و بازگشت همه به سوی اوست. يعلم ما في السماوات والأرض ويعلم ما تسرون وما تعلنون والله عليم بذات الصدور. آنچه را که در آسمان ها و زمین است میداند و آنچه را که پنهان می‌دارید و آنچه را که آشکار می‌کنید می‌داند و الله از آنچه در سینه هاست آگاه است. ألم يأتكم نبأ الذين كفروا من قبل فذاقوا وبال أمرهم ولهم عذاب أليم. آیا خبر کسانی که پیش از این کافر شدند به شما نرسیده است؟ پس آنها طعم کیفر کار خود را چشیدند و برای آنها عذاب دردناکی است. ذلك بأنه كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فقالوا أبشر يهدوننا فكفروا وتولوا واستغنى الله والله غني حمید. این بدان سبب است که پیامبرانشان با معجزات و دلایل روشن به سوی آنان آمدند. پس آنها از روی تکبر گفتند آیا بشری مانند ما می‌خواهد ما را هدایت کند؟ آنگاه کافر شدند و روی گرداندند و الله از آنها و ایمانشان بی‌نیاز بود و الله بی‌نیاز ستوده است. زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. کسانی که کافر شدند گمان بردند که هرگز برانگیخته نخواهند شد. ای پیامبر بگو آری به پروردگارم سوگند یقینا همه برانگیخته خواهید شد، آنگاه از آنچه می کردید به شما خبر خواهند داد و این کار بر الله آسان است. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا والله بما تعملون خبیر. پس به الله و پیامبرش و نوری که نازل کرده ایم ایمان بیاورید و الله به آنچه میکنید آگاه است. یوم یجمعکم لیوم الجمع ذلك یوم التغابن ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظیم. روزی که همه شما را در محشر گرد می آورد آن روز مغبونی است و هر کس به الله ایمان آورد و کارهای شایسته انجام دهد گناهان او را می بخشد و او را به باغ‌هایی از بهشت وارد می کند که نهرها زیر درختان آن جاری است، جاودانه در آن می مانند
این کامیابی بزرگ است. والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب النار خالدین فیها وبئس المصیر. و کسانی که کافر شدند و آیات ما را تکذیب کردند آنان اهل آتش دوزخند که جاودانه در آن میمانند و بد سرانجام و جایگاهی است. ما اصاب من مصیبت الا باذن الله ومن یؤمن بالله یهد قلبه والله بكل شیء علیم. هیچ مصیبتی به انسان نمی رسد مگر به حکم و فرمان الله و هر کس به الله ایمان آورد الله قلبش را هدایت می کند و الله به همه چیز داناست. و اطیعوا الله و اطیعوا الرسول فإن تولیتم فإنما علی رسولنا البلاغ المبین. الله را اطاعت کنید و رسول الله را اطاعت کنید. پس اگر روی بگردانید بدانید که بر فرستاده ما وظیفه ای جز ابلاغ آشکار نیست. الله لا اله الا هو وعلى الله فليتوكل المؤمنون. الله کسی است که هیچ معبودی به حق جز او نیست، پس مؤمنان باید بر الله توکل کنند. یا ایها الذین آمنوا إن من أزواجكم وأولادكم عدوا لكم فاحذروهم وإن تعفوا وتصفحوا وتغفروا فإن الله غفور رحیم. ای کسانی که ایمان آورده اید، به راستی بعضی از همسرانتان و فرزندانتان دشمنان شما هستند، پس از آنها بر حذر باشید و اگر عفو کنید و چشم بپوشید و ببخشید بیگمان الله آمرزنده مهربان است. انما اموالكم و اولادكم فتنه والله عنده اجر عظیم. جز این نیست که اموالتان و اولادتان مایه آزمایش هستند و الله است که پاداش بزرگ نزد اوست. فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا واطيعوا وانفقوا خيرا لانفسكم ومن يوق شح نفسه فاولئك هم المفلحون. پس تا جایی که می توانید از الله بترسید و گوش دهید و فرمان برید و انفاق کنید که برای خود شما بهتر است و کسانی که از بخل و حرص نفس خود مصون بمانند آنانند که رستگارند. إن تقرضوا الله قرضا حسنا يضاعفه لكم ويغفر لكم والله شكور حليم. اگر به الله قرض الحسنه بدهید آن را برای شما افزون می کند و شما را بیامرزد و الله قدر شناس بردبار است. عالم الغیب والشهادة العزیز الحکیم. دانای پنهان و آشکار و پیروزمند حکیم است. بسم الله الرحمن الرحیم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا
ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك امرا. ای پیامبر، هرگاه خواستید زنان را طلاق دهید، پس آنها را در زمان آغاز عده طلاق دهید، به حساب عده را نگه دارید و از الله که پروردگار شماست بترسید. نه شما آنها را از خانه هایشان بیرون کنید و نه آنها بیرون روند، مگر آنکه کار زشت آشکاری مرتکب شوند، و این حدود الله است و هر کس از حدود الله تجاوز کند پس مسلماً به خود ستم کرده است. تو نمیدانی شاید الله پس از آن وضع تازه‌ای فراهم آورد که به صلح و آشتی منجر شود. فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَأَمْسِكُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ أَوْ فَارِقُوهُنَّ بِمَعْرُوفٍ وَأَشْهِدُوا ذَوَيْ عَدْلٍ مِّنكُمْ وَأَقِيمُوا الشَّهَادَةَ لِلَّهِ ذَلِكُمْ يُوعَظُ بِهِ مَنْ كَانَ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. پس چون آنها را طلاق دادید و عده آنها به سر رسید، آنها را به طرز شایسته‌ای نگه دارید یا به طرز شایسته‌ای از آنها جدا شوید و دو فرد عادل از خودتان را گواه بگیرید و شهادت را برای الله برپا دارید. این حکمی است که کسی که به الله و روز قیامت ایمان دارد به آن پند و اندرز داده می شود و هر کس که از الله بترسد الله راه نجاتی برای او قرار می دهد. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قد جعل الله لكل شيء قدرا. و او را از جایی که گمان ندارد روزی می دهد و هر کس بر الله توکل کند پس همان او را کافی است. بیگمان الله فرمان خود را به انجام می رساند. مسلماً الله برای هر چیزی اندازه‌ای قرار داده است. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن وأولات الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من امره یسرا. و کسانی از زنانتان که از عادت ماهانه مایوس شده اند اگر شک کردید عده آنها 3 ماه است و نیز آنها که حیض نشده اند و عده زنان باردار این است که بار خود را بگذارند و هر کس از الله بترسد الله کارش را برایش آسان می سازد. ذلك امر الله انزله الیکم ومن یتق الله یکفر عنه سیئاته ویعظم له اجرا. این فرمان الله است که بر شما نازل کرده است و هر کس از الله بترسد الله گناهانش را از او می زداید و می بخشد و پاداش او را بزرگ می گرداند. اسکنوهن من حیث سکنتم من وجدکم ولا تضاروهن لتضیقوا علیهن وَإِن كُنَّ
أولات حمل فأنفقوا عليهن حتى يضعن حملهن فإن أرضعن لكم فآتوهن أجورهن وأتمروا بينكم بمعروف وإن تعاسرتم فسترضع له أخرى. آنان را در حد توانتان هر جایی که خودتان سکونت دارید سکونت دهید و به آنها زیان نرسانید تا عرصه را بر آنان تنگ کنید و پیش از پایان عده مجبور به ترک منزل شوند و اگر باردار باشند نفقه آنها را بدهید تا آنکه حمل خود را بگذارند. پس اگر فرزندتان را برای شما شیر می‌دهند مزدشان را بپردازید و این کار را به نیکی و با مشورت همدیگر انجام دهید و اگر به توافق نرسیدید پس زن دیگری به درخواست شوهر او را شیر دهد. لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها سيجعل الله بعد عسر یسرا. آنان که دارا و ثروتمند هستند باید از دارایی و ثروت خود انفاق کنند و کسی که تنگ دست است پس باید از آنچه که الله به او داده انفاق کند. الله هیچ کس را جز به اندازه توانایی که به او داده مکلف نمی کند. الله به زودی بعد از سختی و تنگ دستی آسانی و گشایش قرار می دهد. وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا. چه بسیار اهالی آبادی ها که از فرمان پروردگارشان و فرمان پیامبران او سرپیچی کردند، پس ما به شدت از آنها حساب کشیدیم و به عذابی سخت و سهمناک آنان را عذاب کردیم. فذاقت وبال امرها وكان عاقبة امرها خسرا. پس آنها طعم عقوبت کار خود را چشیدند و سرانجام کارشان زیان بود. اعد الله لهم عذابا شديدا فاتقوا الله يا أولي الألباب الذين آمنوا قد أنزل الله إليكم ذكرا. الله عذاب سختی برای آنها آماده کرده است، پس ای خردمندانی که ایمان آورده اید از الله بترسید، محققاً الله ذکر را به سوی شما نازل کرده است. رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا. و نیز پیامبری به سوی شما فرستاده که آیات روشن الله را بر شما می‌خواند تا کسانی را که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام داده اند از تاریکی ها به سوی نور بیرون آورد و هر کس به الله ایمان آورد و کار شایسته انجام دهد الله او را به باغ‌هایی از بهشت وارد می‌کند که از زیر درختان آن نهرها جاری است، جاودانه در آن بمانند
به راستی الله رزق و روزیش را نیکو گردانیده است. الله الذي خلق 7 سماوات ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. الله همان کسی است که 7 آسمان را آفرید و از زمین نیز همانند آنها را آفرید و فرمان الله پیوسته در میان آنها نازل می شود تا بدانید که الله بر هر چیز تواناست و آنکه علم الله بر همه چیز احاطه دارد. بسم الله الرحمن الرحیم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحیم. ای پیامبر، چرا چیزی را که الله بر تو حلال کرده است به خاطر خوشنودی همسرانت بر خود حرام می‌کنی و الله آمرزنده مهربان است. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. به راستی الله راه گشودن سوگندهایتان را برای شما مقرر داشته است و الله دوستدار و مولای شماست و او دانای حکیم است. وَإِذْ أَسَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ عَرَّفَ بَعْضَهُ وَأَعْرَضَ عَنْ بَعْضٍ فَلَمَّا نَبَّأَهَا بِهِ قَالَتْ مَنْ أَنبَأَكَ هَذَا قال نبأني العليم الخبير. و هنگامی که پیامبر به بعضی از همسرانش سخنانی را به راز گفت، پس چون آن همسر آن را به دیگری خبر داد و الله او را بر آن آگاه کرد، قسمتی از آن را برای او بیان کرد و از قسمتی دیگر خودداری نمود. پس هنگامی که پیامبر او را از آن خبر داد گفت چه کسی این را به تو خبر داده است؟ پیامبر فرمود الله دانای آگاه مرا خبر داده است. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. ای همسران پیامبر، اگر شما 2 نفر به درگاه الله توبه کنید به سود شماست. بیگمان دلهایتان از حق منحرف گشته است و اگر شما 2 نفر بر علیه او همدست شوید پس بدانید که الله یاور و مولای اوست و نیز جبرئیل و مردمان شایسته از مؤمنان و فرشتگان نیز بعد از آن پشتیبان و مددکار او هستند. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. چه بسا اگر شما را طلاق دهد پروردگارش همسرانی بهتر از شما برایش جایگزین کند که مسلمان، مؤمن، فرمانبردار، توبه‌کار، عبادت کننده، روزه‌دار، بیوه و دوشیزه باشند.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. ای کسانی که ایمان آورده اید، خودتان و خانواده‌تان را از آتشی که خیمه آن مردم و سنگ هاست نگه دارید، آتشی که بر آن فرشتگان خشن و سخت گیر گمارده شده که هرگز الله را در آنچه به آنان فرمان داده نافرمانی نمی کنند و هرچه فرمان می‌یابند انجام می‌دهند. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. ای کسانی که کافر شده اید، امروز عذر خواهی نکنید، جز این نیست که در برابر آنچه می کردید جزا داده می شوید. یا ایها الذین آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ای کسانی که ایمان آورده اید، به سوی الله توبه کنید، توبه ای خالص. امید است پروردگارتان گناهانتان را از شما بزداید و شما را به باغ‌هایی از بهشت که نهرها زیر درختان آن جاری است وارد کند، روزی که الله پیامبر و کسانی را که با او ایمان آورده اند خوار نمی کند. نورشان پیشا پیش آنان و سمت راستشان در حرکت است. میگویند پروردگارا، نور ما را به تمام و کمال برسان و ما را بیامرز، بیگمان تو بر هر چیز توانایی. يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير. ای پیامبر، با کفار و منافقان جهاد کن و بر آنها سخت بگیر و جایگاهشان جهنم است و بد جایگاهی است. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. الله برای کسانی که کافر شده اند همسر نوح و همسر لوط را مثل زده است که آن دو در نکاح دو تن از بندگان صالح ما بودند، پس به آن دو خیانت کردند. آنگاه آن دو بنده صالح نتوانستند چیزی از عذاب الله را از آن دو دفع کنند و به آن دو گفته شد
همراه وارد شوندگان به آتش جهنم وارد شوید. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. و الله برای کسانی که ایمان آورده اند همسر فرعون را مثل زده است. هنگامی که گفت پروردگارا خانه ای برای من نزد خودت در بهشت بساز و مرا از فرعون و کردارش نجات بده و مرا از قوم ستمگر رهایی بخش. ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. و نیز مریم دختر عمران را مثل زده که شرمگاه خیش را پاک نگه داشت. پس ما از روح خود در آن دمیدیم و او کلمات پروردگارش و کتابهای او را تصدیق کرد و از فرمان برداران بود.